دوستا و قومای گل سلام. 2007 بود ما که برای اولین دفعه برای ویزا اینترویو که به اسلام آباد رفتم در سفارت امریکا که دیگه از او پیشم که اسلام آباد رفتم، لیکن او که اولین ویزا اینترویو بود. دیگه شما تمامیش مونایی که رفتین از این پروسس تیرستین خبر استین. ما برای زو دوستا کم ملکه منظر کشی مونم دوستایی که از این پروسس تیر نشده، صرف برای مقصد از این ویدیو که دیگه منی زو اینترویو که تو از منی سکیوریتیش که تیر میشی بزون یک دنه حال است. بازون مطلب یک چند دنه ویندو یا مطلب شیشه تک شما در بانک مورن دیگه برای هر ویندو که یک دنه افسر شیشته و تور باری باری مردوار که برای اینترویو کوینه. حال دیگه برای تا کی واریز مو با انتظار دیگه المونشته بزلاویز مو که کلوک نفراونش که استشتاد زن مرد ریزه کته دیگه یک چیز کامن بود وای بود که تمام از اون مردمایی که اونجا بود اونا مضطرب بود. خو خامخا تیم که تو یک ویزا اینترویو تست دیگه خو خامخا مردم مضطرب مگه ریزلت ازی که چطور میشه دیگه تا که واریز ما بای مایند که شتادم باز ما که مردم را تر ابزرو میکردم باز می ایدیا متا می خیال د دماغ از ما که کلیک کرد که یار تو کنینج خو یک رنگ برنگی مردم است نه مطلب زن مرد ریزا عمر کتا عمر اولتای ریزا است دیگه ما تو کردم خو تمام از نام مضطرب است. باز گفتم خو اینا چطور استراب خور مردم که چطور اینش کنترل دیگه یقین شما اکثر مردم مضطرب بود، لیکن دو گروه را که استمام تر وش کردم که اونا که استراب خور یک اینترستینگ وی که کنترل کرده بود. دیگه او که برای ما که رنگی یک سبق برای زندگی بود. ما گفتم که مازی که گلو چیز یاد گرفتم میتر ما مور که ما امروز میخوایم دزی مختصر ویدیو خود شما شریک کنم. یه خوله تایریزه بود کنه دغم شد نبود بازی کدری بود مستی کدری بود دیگه یک کنکلوژن تمام شم خبر است نظر دی گفتو از ما نیست. از ما گفتم یا که انسان رنگی اولا تایریزه وری باشه که مطلب تو همیشه کیوریس هستی هر چیز برای تو نوه دیگه بازی یکی طرف خی کم هی سخت هم است خاطر سخت است که تو کټای هوشیار دیگه تو خبری که زوا چیکار میشه تو کدام پروسس تر میشه ولا تای ریزی چیزا محفوظ است دیگه اونا خبرم نمیشه زیاتر اکثر وقت خبرم است یا دغم شم نیست یا اهمیت زی چیزا که است نمیفهمم که مطلب کان ریزلت ازی که مطلب اگر نگاتیو ما چطور میشه که پوزیتیو ما چطور میشه. به هر حال دیگه گروه که مطلب در ریز مور ریلیونت است و گروه کلانا منی زو گروه کلانا یک چند نفر بود که اونا که کتاب خو بدر کدت یک دنیش خکرتا کرسی لانا بودم تر استاده بغل دیوال استاده شد که میخواند تو امو آدمایی که کتاب خو بدر کده کتاب میخوانه اونا است تمام پرسکون است. مطلب شی هی است ما نمیگم که پرسکون دیگه معلوم داره د ذهن نظام که است ما لیکن اونا که یک طریقه دیرست که اونا که استراب خور کنترل کنه. استراب چطور کنترل نه د جایزی که ذهن خوره درباره ازی کنه که یاره هیچ کار میشه نتیجه ازی که چی کار میشه اونا که من یک نو دنیا رفته شما خبرن که وقتی تو کتاب میخوانی تو بالکل من یک نو دنیا موری بازی که برز من بسیار یک اهم سبق بود. ما گفتم تو خو یعنی بهترین طریقه استراب است چه که بعض مردم هم یار تو نفس خو بریدینگ خو کنترل کنو که اکسرسایز کنو خو تو هر جای اکسرسایز نمیتونی هر جای بریدینگ خو کنترل نمیتونی لیکن تو هر جای کتاب خط گرفته میتونی و خوانده میتونی و من چند منت تو بالکل ده مختلف دنیا موری و چرا که ذهن تو قابو منه ذهن تو راکو پایینه و یک است یک بهترین طریقه و دیگه مطلب شما تمامشم خبر لیکن ما صرف پریزی که استرس کنم ولی ازی پوینت دیگه مطلب دماغ انسان یا مغز انسان که است صرف 2% جسم انسان است لیکن که 20% انرژی جان آدم را که خرج منه دیگه معلوم دار یک چیز که از سایز خود که دا برابر زیاتر که انرژی خرج منه خو معلوم دار است کنترل کدوی جو که همون قضیات انرژی میخواه بس تو خود که کتاب واقعی که آسان تر چیز است. بس یک باکل روم که تمام تر وش کردم د اسپیتال که دیگه او اینترستینگ پوینت از وی بود که اونجا که برای تی وی که و گو داکومنتری شد که داکومنتری شروع شد برای ایجیپت مگه یالی ما د مصر مورم مطلب از بود که ما تا شیشتش تمام دنیای داکومنتری مورم مطلب برای زو که تو انجوای کنی خود باید کیوریاسیتی داشته باشی نه دیگه این مطلب دو چیز که ما مطلب تو خودم دیگه برای ما که بسیار اهم بود وجه چرا اهم است به خاطر از اینکه بسیار کتا سابجکت هم است تو شما خبرن سایکولوژی مردم که میخوانه و بسیار گلوک مردم که کتا ایشو داره در معامله که از خاطر از او که هم
درش مخابر هستند که وقت انسان حق است، بله ماضی است، موجوده دور است و مستقبل است. انسان بعض اوقات از ماضی خو پریشانه، بعض اوقات موجوده حالات که است بسیار پریشانه، بعض اوقات فیوچر نه، بعض اوقات ارزش در یک وقت که است تو میتونه استراب کنه و او کسته چیزم در کانسیکونسیز مت فیزیکال هلت ترم کسته میتونه برایشی اثر انداز شونه. بازم خاطر کسته ای که مطلب تو چطور مطلب از تمام افیشینت ویش یا از تمام بهترین رایش که تو میتونی او را قابو کنی یا مثلا چیزا کنی، او خو بسیار یک کتگه بسته در بریزی کسته دیگه. اگر چه مطلب بریش موریزه معلوم شه، علی شاید بعض دوستا شاید ریزه معلوم شنه که نو قز ریزه نیه، یعنی مطلب یک دنه ساده تکنیک کسته خوب. لیکن از او قدم اهم گپی است که وجه ازی که مطلب ما خواستم ویدیو جور کنم می است که بعض اوقات ما مثلا بله فیسبوک کسته میگرم، بعض اوقات نوجوان بچه کسته فتوغنی که خدا نخواسته گو اکسیدنت کده یا گو حادثه دیگه میشه از بین موره، بس آدم سوش نیار توخ کنه فول د ارلی توانیس کسته چقدر آرزو و چقدر چیزا داشتن حالو خود زو خورفتن اونایی که گرد برچه دیگه اونا کسته متبور کسته چطور هندل نه بزمزو خاطر رو خو و نو لیول استراب کسته بسیار سخت است و علاوه ازو شما بعض اوقات زندگی خور کسته دبلی یک چیزا کسته خرچ منین مطلب کلانی سی زندگی خبلی بعض چیزا خرچ منین، لیکن نتیجه ازو کسته زیرو میشه. متر که فر مثال مردم ها روش کردین منی افغانستان کسته 10 سال زدن که بریزی که زندگی خجور کنن. یک دفعه که امریکا از افغانستان برو بدرشت دیگه مردم ها تمام زندگی پس پشت خیله کده مهاجرت شده، اونا کریر جور کرده، کریرش کسته زیرو شده، اونایی که بیزنس میکنن کاربارایش کسته زیرو شدن دیگه، اونایی که اولی داشتن تمام شکسته پیش رفته. یعنی مثلا در عام زبانش موی تر بگم که مردم ها موگه نه که شما شندین موگه تایم از مانی فر مثال کسته، لیکن شما خبر هستند که بعض اوقات مردم ها کسته 10 سال 15 سال خور بریزی میزنه که یک دنه اولی جور کنه، یک دنه ریزه بیزنس را کامیاب کنه، یا فر مثال کسته یک ریزه عهده ترقی کنه، در یک عهده برسه، یا فر مثال میخانه که گو دیگری بگیره در گو جایی کسته برسه. تو کن مثلا قد یک واقعه که مشت تمام از او چیزا کسته از بین شموره، یعنی مثلا یک چیزی که تو بریزو 10 15 سال تو زحمت کشته اونا تمام شید اوورنایت یا من یک هفته یا من یک ماه یا من سال کسته سپیش تو مورد زیرو میشه. خب پس دو زمان خو یقاس کٹه چیزا که موشه خود تو سوچ مونی که یاره مثلا یقاس کٹه شد دیگه را علی مطلب زندگی از مکسته چطور پیش موره دیگه ای لیولی استراب را بس تو چطور کنترل نی خرنگی زورنی که مطلب رنگی ویزا انتریور نی که مثلا مردم ها مستری اونجا خبرم مردم ها مستری بس مطلب ما ریزه تات اکسپریمنت برایش مکسته پیش کردم، لیکن ای استراب خو بسیار کٹه مطلب بالکل امزو اگزیستنشل والا نه که مطلب تو بالکل دوره وجود خو یاد برای زندگی کسته تو میشنی بریزو کسته سوال نی. بزمزو خاطر ما کی گفتم اون نتیجه گرفتم، اون نتیجه ای بود که وقتی که تو امو آدم که کتاب میخوانه نه او چر کتاب خود خورده برای دوران ویزنتری او خبر یار ما دینی تیم کم تایم دارم بس ما منینزی تایم کسته ما تایم چطور خرج کنم بزو دبریزو کسته اون یار بریز ما بهترین نیست که ما برای خود کتاب بگم تو کنو اینی کسته شکارنو بالکل کوالیتی هم زو تایمی که اونجا سپند نه دجایزی که باز مردم اونجا بار پیخانه مورا بعضی وقت پایین خود دب اینش کدره یا گای بلی کرسی میشنه گای بال میشن تام میشن رابی گشتی لبابور سوچ کدره که مطلب گورنگا استراب کنترل کنه قرار یک لبا استادم شهادت کی اگر سیستم نو بغل دیوال استادم شه استاده کسته کتاب کسته میخانه اصل کتاب خواندنیه، اصل او نتیجه رسیدوه که مطلب تو میگیار ما بریزی که اینی تایم خسپین کنم بریزی که استما کتاب میخوان اور مردم چیز میگه اور مردم میگه کوالیتی تارت مطلب که است معیاری سوچت دیگه درز من اندازه شد که اگر تو قد تجربه قد تایم یک جای قد وقت یک جای که مثلا تو صرف منی مثلا تو 10 سال 15 سال بریزی خرج نکی یا ولی جور کنی یا یک کاروبار جور کنی یا فر مثال تو یو دیگری بگیری تو دزی دوران اگر معیاری فکر تو معیاری سوچ تو اگر بال موره یقین کو کسته چکار میشه که تو زندگی خور کسته بهتر مطمئنتر تیر میتنی، لذت بخشتر تیر میتنی، آرامتر کسته تیر میتنی. چرا تو آرامتر تیر میتنی؟ چرا که تو رنگیم زو آدمایی که دوران اینترویو برای خود کتاب ورده تو دنزو نتیجه میرسی که برای زی که ما مطلب زندگی ما
کوالیتیش بهتر شه، نه برای که ما باید سوچ مکسته بهتر شه، معیار سوچ مکسته. دیگه معیار سوچ خیتنی که مثلا که ما شما رو بگم که صرف در حد کتاب خواندن نه، مثلا شما خوراک را که تو منن شما از کدام دیگه است تو منن اونجی معیاری فکر است تو که است معیار خوراک تو دیترمین و خوراک را که تو از چه قدر لذت میگیری، حتی که فیلم تو کدو، حتی که بازی کدو، حتی که تو وقتی که قد دوستای خرشنی یا قد رشته دارای خرشنی، مثلا تو دمنی زندگی چای چکر موری یا فر مثال تو چت کار موری، فر مثال تو میخوای گو مسئله حل کنی، هر کاری هر اکتیویتی که تو مری زندگی خمونی او کسته معیاری اکسپریانس تو معیار ازی که مطلب توش تورنی او دبله معیاری فکر تو است. ما میخواستم صرف یک مختصر ویدیو مختصر پیغام را دمنی این ویدیو کسته قدرش مو شیر کنم. اکثر دوستا کسته که بار خبر است، لیکن ما صرف از ریمایندر بعض اوقات یک ریمایندر کسته برای آدم کسته خوبه. امیدم خوش شما آمده باشه. لیکن اگر شما گو سوال داشتین، حتی که اگر اعتراض داشتین و اوترایت اگر میخواستین مخالفت کنین قد زیام میتونین دزمه کسته بیرسن، ما خسته خوشحالم شم. تشکر.